بخیر. امروز چهارشنبه 18 دسامبر 28 آذر ما در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به طلا، ببینیم اخبار طلا و دلار میتونه امروز چی باشه. ما امروز اخبار خیلی مهمی داریم، از جمله خبر نرخ بهره که من یه اشاره توی تحلیل بیت کوین هم کردم. اگه دوست دارید حالا یه سر بزنید اون تحلیلم ببینید، واسه کریپتو بود، تحلیل کاملی هم بود، یه دیدیا بهتون میده، سناریویی میتونید بچینید واسه فیوچرز و اسپات که خریداری داشته باشید. من برم فارکس فکتوری دونه دونه اخبار چک کنیم و ببینیم اخبار مهم چیه. یه سری اخباری که زردن و اهمیت آنچنانی ندارم، شفا افتادن که رد شده. خبر مهممون اینجاست که نرخ بهره ها میخواد اعلام بشه. خب ما شاخص مجوز ساخت و ساز و ساعت 4.5 داریم. پیش بینی 1.43 بوده، قبلی 1.41 بوده که اگه این شاخص بالاتر از پیش بینی باشه به همون نشون میده که قدرت در بخش ساخت و ساز آمریکا تقویت میشه. این تقویت ساخت و ساز آمریکا روی دلار هم تاثیر مثبتی میذاره، پس در نتیجه طلا رو ضعیف میکنه و باعث تضعیف طلا میشه. اقتصاد آمریکا را خب قاعدتا رو به رشد میبره. شاخص موجودی انبارهای نفت خام و ساعت 6.5 داریم که پیش بینیشو داریم میبینیم. اینجا پیش بینی -1.6 و قبلی هم 1.4 بوده. کاهش پیش بینی از حد انتظار موجودی نفت واسه ما میتونه تقاضا برای دلار رو افزایش بده که در مقابل دوباره ما طلا رو تحت فشار میبینیم. پس دو تا خبر هست که طلا رو تحت فشار نزول قرار میده. و ساعت 10 ما نرخ بهره رو داریم که پیش بینی 4.5 قبلی 4.75. اینجا میتونید ببینیم اکچوالش هم که هنوز اتفاق نیفتاده، ساعت 10. اگه فدرال رزرو نرخ بهره رو واسه ما کاهش بده همونطور که پیش بینی میشه، خیلی انتظار دارن که این اتفاق بیفته، ما دلار رو میبینیم که تضعیف میشه و طلا تقویت میشه. ما دو تا خبر داشتیم که طلا ضعیف میشه و دلار تقویت، یه خبر داریم که بالعکسشه. یه دونه خبره کاملا زورش میچربه به اون دو تا خبره. پس شما اون دو تا رو فاکتور بگیرید، اصلا دقتی بهشون نداشته باشید. شاید تو 5 دقیقه وقتی خبر اومد یه نوسانی داشته باشن، ولی شما اون دو تا رو فاکتور بگیرید. این خبره به شدت مهمه و خودتون دیگه تاثیراتش هم میدونید، شاید هم اصلا از من بیشتر بدونید دیگه، شما خودتون استادین. پس دقت داشته باشید. بعدش ما شاخص‌های مهم یورو رو داریم، ماهانه و سالانه CPI که تقریبا ساعت 1 تقریبا میشه، آره ساعت 1 و پیش بینی 0.3 بوده و سالانه 2.3 بوده که قبلی 0.6 و سالانه قبلی هم که 2 بوده. در صورت که CPI بالاتر از پیش بینی باشه میتونه باعث تقویت یورو و تضعیف دلار باشه که برای طلا مثبت. ما اینجا داریم طلا قوی‌تر رو می‌بینیم. پیش بینی کلی بازار هم بخوام داشته باشم توی کوتاه مدتش، با توجه به احتمال کاهش نرخ بهره که ممکنه توسط فدرال رزرو حالا صورت بگیره، بازار انتظار داره که تضعیف دلار رو ببینه که این موضوع میتونه منجر بشه که افزایش قیمت طلا رو ما روی چارتش ببینیم. تکنیکالی هم می‌بینیم مثلا میزنیم اگه پیش بینی اتفاق نیفته یا حالا ثابت بمونه یا اون چیزی که ما انتظار داریم اتفاق نیفته، یه شوک بزرگی به بازار میزنه، نوسان‌ها میتونه بزرگتر باشه. پس اینم یه دقتی داشته باشید که اگه پیش بینی اتفاق نیفتاد شوک بیشتری بازار داره، چون انتظارات به هم خورده. ما نزدیک کریسمس هم هستیم، اخبار سیاسی اقتصادی دیگه هم داریم که باعث میشه یه شوک بیشتری به بازار داده بشه، البته توی کوتاه مدت تر. بعدش اخبار مجوز ساخت و ساز و مجری نفت داریم که اگه دادا قوی تر از پیش بینی باشن، گفتم بهتون ممکنه توی کوتاه مدت تر دلار تقویت بشه، اما تصمیم فدرال رزرو تاثیر اصلی قاعدتا میذاره. پس دقت داشته باشید. من چندین بار دارم کلمه دقت رو استفاده میکنم. تحولات CPI یورو هم که هست که این واسه حالا جفت ارز یورو دلار یا یورو CHF یا حالا جفت ارزایی که سرشون یورو هستن میتونه تاثیرگذار باشه. در صورت انتشار داده‌های تورمی قوی از منطقه یورو ممکنه یورو تقویت بشه و فشار کاهشی بیشتری روی دلار وارد شه که باعث افزایش قیمت طلا میشه. جهت کلی بازار هم توی کوتاه مدت احتمالاً دلار تضعیف بشه به احتمال کاهش نرخ بهره طلا روند صعودیشو ببینه و این تضعیف دلار انتظارات سیاست‌های انبساطی واسه ما رقم میزنه که در نتیجه سرمایه‌گذارا باید منتظر باشن تا اخبار بیاد و اگه حالا اون انتظاری که ما داریم اتفاق بیفته، میتونیم دارایی پولیس مثل طلا، نقره یا کریپتو و سایر حالا دارایی پولیس رو ببینیم که حجم واردشون میشه و روند سودی به خودشون میبینن. یه سر بزنیم به چارت طلا، ببینیم خود چارت طلا چه داستانی واسه ما داره. این چارت طلا عملا از دیروز هیچ تغییری نکرده واسه ما، شرایط همچنان همون جوره. 63.93 دارن رو به بالا حرکت میکنن. یه پوینت مثبتی میتونه باشه در صورت اینکه روند سودی باشه، در غیر این صورت میتونه دید نزولی توی بلند مدت تر بهمون بده. دی آی ها یه نزدیکی به هم داشتن، دوباره فاصله گرفتن ولی
آنچنان قدرتیار ندارن. ADX هم قدرتیار به من نشون نمیده. ثبات روند رو داریم توی ایچیموکو از طریق کومو، ولی قدرت روند توی کومو نداریم. از طرف دیگه خطوط چین شگارد خطوطیشون رو دارن، اما شیب خطوط وجود نداره. دیگه بخوام مورد دیگه یا اشاره کنم، بعد از 2632 ما انتظار ریزشی شدن داریم تا منطقه 2538. در غیر این صورت بتونیم حمایت چین رو به بالا حرکت کنیم. با شکست 2665 میتونیم پامپ قیمتی ها روی طلا ببینیم. حالا پامپ قیمتی که روند صعودی قیمت روی طلا ببینیم. توی روزانه ما همچنان داخل اپ هستیم. تقریبا بذار ببینم چند روز شده که ما توی ابریم. تا اینجا تقریبا 42 روزه که ما توی ابریم. نوسانات کوتاه مدته، همچنان که اینجا می‌بینید نوسانات خیلی کوتاهه، یا خیلی شارپه و برگشته، یا اصلا کندلا شادو دارن، بادی ندارن. اپ همچنان 0 درجه است. اسپن بی فلت، اسپن آ فلت، گپ بین 63 هنوز پر نشده. کندلا اومدن این مابین کلاس سودی انجام شده توسط تنکان کیجن. کندلا اومدن دوباره مابین این خطوط، کندلا مابین جفت خطوط قرار دارن. ADX حجم نداره، دی آی ها تکلیف روشنی ندارن. باید صبر کرد دید انتظارات میتونه چه جوری باشه. احتمالاً اگه این خبر بخواد روند سعودی یا به طلا بده، باید تا اینجاها دیگه ما حرکت سعودیمون رو داشته باشیم دیگه. ما بیشترش انتظار نداریم. اینجا هم خب خیلی باریک راحت میتونیم رد شیم، هم روی بالا هم روی پایین. پس جای پر ریسکیه توی روزانه. پس این هم شد روزانه طلا، دقت داشته باشید بهش. ما روند کلیمون سعودی هست، انتظار اصلاح و نمیتونم بگیم داشته باشیم. شاید زمانی باشه اصلاحی چیزی، ولی اونجوری اصلاح نمیبینم چون اصلا حجمی نداریم. هنوز حجم وارد نشده. توی 4 ساعته ابر رو شکستیم، باکس سبز رنگمون رو شکستیم، یه جور پولبک داریم بهش میزنیم. اینجا جایی هست که با تحلیل تکنیکال زمانی ایچیموکو به این منطقه رسیدیم که ممکنه یه حرکت یا نوسانی داشته باشیم، حالا بلند مدت یا کوتاه مدتش. میتونه از اینجا پاشه، میتونه بیاد پایین حرکت کنه، یعنی یا رو به بالا بره یا رو به پایین بره. ریسکی من بخوام اینو واسهتون بکشم توی 4 ساعته که داشته باشید. اینجا که دیگه ما میدونیم بعد از همینجا ریسکی دیگه در نظر داشته باشید. شکست همینجا میتونه موقعیتی تا این کف ما بده. دید 4 ساعت همون چجوریه؟ ADX حجم داره، دی آی ها ADX قدرت داره، دی آی ها قدرت ندارن، دارن رو به هم حرکت میکنن. البته که هنوز فاصله زیادی دارن، پس قدرت رو تا یه حدی دارن بهمون نشون میدن. کراس نزولی که اینجا اتفاق افتاده کراس جابجایی نوع 1 بوده، تا اینجا حمایت کرده کندلا را، حالا اومده پشت کندلا. امکان شکار و شکارچی اتفاق افتادن زیاده. ما احتمالاً تا اینجاها بخوایم یه حرکت سودی داشته باشیم. چرا؟ چون فلت اسفن بی هست، فلت خط 93 هست، فلت خط 63 هست. از طرف دیگه این پشت مشتن فلت های دیگه یا داشتیم، منطقه مهمی هست. با شکست اینجا ما دید نزول داریم، یا نه میتونیم دید سودی باشیم و مثلا بیاد یه حرکتی رو بزنه و ما با اینجا یه پوزیشن یا باز کنیم، لولمون قاعدتا میره بالاتر. پس اینم مد نظرتون داشته باشید. بریم 2 ساعته. 2 ساعته کراس نزولی داره برقرار میشه، حداقل تا همین کندل یا یکی دو تا کندل بعدش باید کراس نزولی 63 و 93 اتفاق بیفته. من این لول رو یه جابجا بکنم واسهتون. اینجا موقعیت بهتریه، اینجا آره، اینجا میتونه موقعیت بهتری باشه واسه باز کردن پوزیشن توی حالا 2 ساعته 4 ساعته یا تایم های پایین‌تر. شکارچی اینجا اتفاق افتاده، کیجان خودش رو رسونده، هنوز تکلیف آنچنانی نداریم. تنکان یه جو حالت برگشتی داره به خودش میبینه. با کراسش ما میتونیم روند سودیا ببینیم. اسپن آ رو به پایین، اسپن بی رو به پایینه، اسپن آ رو به بالاست، دارن هم جهت هم حرکت میکنن. دو تا نشونه میتونه بهمون بده. روند رو بخواد ثباتش رو کمتر کنه، قدرتش رو بیشتر کنه، یا اصلا سویچ کنن روند نزولی دیگه تمام شده باشه واسه ما. فعلا ثبات روند رو داریم، یعنی حالا ثبات رنجی رو داریم ولی قدرت روندی رو نداریم. ADX هم همینا داره بهمون میگه. از طرف دیگه توی دی آی ها هم داریم میبینیم که روند نزول همچنان برقراره ولی پایدار نیست به اون صورت. این هم از 2 ساعته که بهتون گفتم. با شکست اینجا ما میتونیم تا این کف اقدام به باز کردن پوزیشن بکنیم. سری برم خطوط پیوت پوینت هم واسهتون آپدیت کنم که خطوط پیوت پوینت هم داشته باشیم. 1 2 و دوشم که اینجاست تقریبا تغییر آنچنانی نداشتیم نسبتا. 1 همونجاست، 2 که همونجاست. البته خب تغییر داشتیم دیگه. و 3 هم که اینجا بود و اینم 1. میگم پیوت پوینت همون تغییر نداشتن، نوسان‌ها تقریبا مثل روزهای قبله. جایی که مومنتوم هست پیوت پوینت کمک زیادی ها بهمون میکنه. 1 ساعته من
دیروز اینجاها بهتون گفتم که اگه بخوایم میتونیم بشکنیم بالا بریم که همچین اتفاقی نیفتاد به خاطر نوساناتی که دیروز داشتیم، داده هایی که داشتیم. من یه سر بزنم به کانال تلگرامیمون. اگه کانال تلگرامی ما رو سابسکرایب ندارین یا عضوش نشدین حتما برید اونجا عضو شین. لینکش توی دیسکریپشن چنل هست، زیر ویدیو نیست، دیسکریپشن چنل لینک کانال تلگرامیمون هست، یا اصلا برید توی تلگرام دونات نویگیتور رو سرچ کنید، میاد عکس دونات کاملا واضحه. شاخص‌های اقتصادی آمریکا دیروز که اعلام شدن، شاخص خرده فروشی ایالات متحده ماه نوامبر رو داشتیم که عدد اعلام شده 7 بود، عدد پیش بینی شده 6 و عدد قبلی 14 بود. افزایش داشتیم. خالص خرده فروشی بوده که عدد اعلام شده 2 پیش بینی 14 عدد قبلی 10 کمتر شده. شاخص تولیدات صنعتی ایالات متحده ارزیابی ماه نوامبر رو داشتیم که عدد اعلام شده -1 عدد پیش بینی 3 عدد قبلی -3 بوده که پیش بینی اتفاق نیفتاده. و ظرفیت بهره وری تغییرات ماهانه نوامبر رو داشتیم که عدد اعلام شده 76.8%، عدد پیش بینی شده 77.3% و عدد قبلی هم 77.1% بوده که همه اخبار و داده هایی که بهمون دادن دیده اینیا بهمون دادن که ما نزولی بشیم، البته توی کوتاه مدت‌تر. پس این هم شد 1 ساعته که بخوایم در نظر بگیریم. دی‌آی ها داده ای نمیدن، جهتی ندارن، قدرتی هم ندارن. ADX هم قدرتی نداره. با شکست اینجا ما میتونیم انتظار نزول روی طلا داشته باشیم. در غیر این صورت با رد کردن این ناحیه، با رد کردن حالا این خطوط اگه بیاد توی دستم، نه یه نیامد، بعد پاکش کنم، نمیاد داره، بعدم پاکش میکنم، اینطور خلوت میکنم واسهتون. بعد از رد کردن همین ناحیه میتونه واسه ما دید سعودیا بده، به شرط اینکه حالا ردش کنیم ما بخوایم رو بالا حرکت داشته باشیم. به خاطر اخبار واسه شورت هم که اینجا بهتون دادم، همین منطقه واسه شورت میتونه موقعیت خوبی باشه. فاصله بین 63.93 به شدت زیاد شده، جاموندگی 93 رو ما داریم میبینیم. به این زدن کندلا کاملا واضحه. اتفاق افتادن روند سودی توی طلا کاملا مشهود میتونه باشه، چون اینجا رو نتونستیم رد کنیم، اینجا رو این بزنیم راحت میتونیم از اینجا پاشیم رو بالا حرکت کنیم. یه جا این سقف دومی و سومی که روند سودی ها میتونیم به خودش بگیره، تا حالا کوتاه مدت‌تر ببینیم تا چقدر میتونه این قدرت ادامه دارتر باشه. از طرف دیگه توی نیم ساعته داریم میبینیم ADX قدرت نداره، البته کندل بار یک کوچولو رو به بالای داره میزنه. DI ها توی هم دارن تداخل انجام میدن و DI مثبت بالای DI منفی که این دید صعود توی کوتاه مدت‌تر بهمون میده. گفتم بهتون اینجا با باز کردن پوزیشن میتونه موقعیت خوبی بهمون بده. کراس 60-90 هنوز صورت نگرفته، اینجا اگه کراس انجام بده میتونه روند سعودی واسه ما شکل بده. از طرف دیگه کراس تنکان کیجن داره توی اپ برقرار میشه، نوسان کوتاهی واسه ما ایجاد میکنه. دیای مثبت بالای دیای منفی قدرت روند سعودی داره بهمون نشون میده، ولی ADX قدرت روندی نداره. کراس 60-93 اتفاق افتاده، اپ قرمزه، پس ما با ابر سعودی ببینیم، حمایت قدس از کندلا رو ببینیم. فعلا دید آنچنانی نداریم، دیدمون نسبتا رنج تا اخبار بیان که دید کلیمون نسبت بهشون بگیریم. 4 ساعته من چون دیروز تحلیل کاملش انجام دادم دیگه امروز تحلیل آنچنانی نمیگیرم واسهتون. 4 ساعته DXY بعد از شکست همین منطقه رو به بالا ما انتظار صعود داریم تا اینجا. مطمئنش میشه بعد از رد شدن اینجا واسه کوتاه مدتش بعد از اینجا میتونه موقعیت خوبی باشه. دید کلی مونشست 93 کراس برابری انجام دادن، مثبت نیست واسمون، داخل ابر رفتن، اسپن بی هم فلت شده. اینجا یه منطقه یا واسه ما شکل دادن، اینجا یه منطقه یا واسه ما شکل دادن، همینطور هم اینجا یه منطقه واسه ما هست که جای مهمیه. فلت خط 93 را اینجا هم داریم و اینم یه خطی بکشم، شد زنی هم بهش کردیم توی روزهای قبل. اسپن آ رو به بالا، اسپن بی فلت، تنکان فلت، کیجن رو به بالا، انتظار کراس داریم. نوسانا خیلی میتونه ریسکی باشه واسه ما و دید صعود بخوایم داشته باشیم نسبت بهش. من اینو بعد از اینجا که میگم موقعیت خوب، اینجا ریسکی تا اینجا، و واسه شورت هم به همین صورت میتونه نوسان داشته باشه تا لولایی که اینجا بهتون دادم. همین لولا اوکیه، در نظر داشته باشیدشون. ADX حجم نداره، DI ها این وسط دارن بازی میکنن، انتظار نباید داشته باشیم از DI ها هم. پس منتظر اخبار باشید. امروز بازار ریسکیه، میتونه تاثیرات زیادی داشته باشه، نوسانات زیادی هم داشته باشه. این شد DXY و طلا. امیدوارم تحلیل مفیدی بوده باشه واسهتون. اگر تحلیل خوشتون اومد حتما ویدیو را لایک کنید. اگر نظری انتقادی دارید توی کامنت ها واسه من بنویسید. با سابسکرایب کردنتون از کانال به من یه حمایت بزرگی کردین. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیامد میتونید دیسلایک کنید. روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.